سلام خدمت شما همراهان عزیز. امروز در خدمت خانم مشرقی مقدم هستم، یه خانم فوق‌العاده هنرمند کارآفرین که رودوزی‌های سنتی خراسان جنوبی رو انجام میدن. بالای حداقل 100 نفر 200 نفر تا حالا هنرجو داشتن، کارآفرینی کردن و میبینید که هنرشون یکی دوتا نیست و حالا توی ویدیو خودتون میبینید که چه کارهای هنری مختلفی انجام میدن و یه نمونهش هم که میبینید این پته دوزی هست که الان اینجا مشاهده میکنید و کلی نمایشگاه بین المللی رفتن خارج از کشور، حالا کاراشون رو بردن و داخل ایران هم که تا دلتون بخواد کاراشون توی نمایشگاه مختلف برای بازدید قرار گرفته و الگو برداری شده. بسم الله الرحمن الرحیم. من فاطمه مشرقی هستم، بازنشسته آموزش پرورش. در سال 77 که بازنشسته شدم بلافاصله پشت سرش کارگاه رودوزی‌های سنتی رو باز کردم. الان حدوداً 22 سال شده که من کار میکنم. تو این 22 سال چند سال اول رو من هنرجو نداشتم، ولی بعد از اون تعداد خیلی زیادی مراجعه کردن به من. تعداد زیادی از دختر خانم‌ها، حتی خانم‌ها مراجعه میکردن. کارهایی که ما اینجا انجام میدیم خیلی زیاده، یعنی بیشتر رودوزی‌های سنتی استان خراسان جنوبیه. یعنی بیشتر من تاکید دارم روی سوزندوزی‌های استان خراسان جنوبی که شامل سرمه‌دوزی هست، ابریشم‌دوزی هست، خامه‌دوزی هست، بعدش بخارادوزی هست، گلدوزی هست، گلدوزی قدیم که خیلی مهمه، آجیده دوزی هست که این نمونه آجیده دوزی هست. این آجیده دوزی هست. ببینین این همین دوختای لحافتای بیرجن که میدوزن، این الان ما به صورت کوسن در آوردیم. آجیده دوزی ما علاوه بر دوختای سنتی بیرجن، دوختای سنتی شهرهای دیگر هم انجام دادیم که یکی از اونا پته دوزی هست، پته دوزی کرمان، که الان حدوداً 12-13 سال شده که من این پته دوزی رو انجام میدم و پترم از خود کرمان برامون میفرستن. هنرجوهای خیلی زیادی داریم و در حدود 2-3 سال شده من یک سمن باز کردم. سمن یعنی سازمان های مردم نهاد. این سازمان های مردم نهاد بیشتر خانمای سرپرست خانوار هستن و دخترایی که هستن که استعداد دارن ولی از لحاظ مادی استطاعت مالی ندارن. و یک گروه دیگه هم از خانمای سرطانی دعوت کردم که اومدن آموزش دیدن. یک گروه هم از بچه‌های فردین فرزین، هنرستان فردین فرزین، اینا هم به حساب کامل نیستن، یک مقدار عقب ماندگی دارن. خب من قبلا توی بهزیستی علی اکبرم باشون همکاری میکردم. الان در حال حاضر هنرجوهایی که دیگه وارد بازار کار شدن خیلی زیاد هستن، چون که همه رو من اغلب معرفی میکنم به صنایع دستی. صنایع دستی کارت صنعتگری براشون میزنه و از سال 90 تا 93 علاوه بر کارت صنعتگری یک کارت چیزم میگرفتن، از فنی حرفه‌ای هم یک مدرک میگرفتن، بعد دوتایی رو میبردن تامین اجتماعی و بیمه شدن. اونایی که در عرض این 3 سال بیمه شدن، بیمهشون خیلی پایین بود، در حدود 25 تومن تا 27 تومن، که الان در حال حاضر با گذشت 10 سال رسیده به 350 تومن که باز هم زیاد نیست. و جدیداً باز اطلاعیه دادن بیمه روستایی هم میتونن بشن
و مدرکشون هم که گرفتن، در سال گذشته مدرکشون رو گرفتن، صنایع دستی وام‌های خیلی خوب 4% بهشون داد، بین 25 تومن تا 50 تومن تا 80 تومن برای زدن کارگاه خود اشتغالی. و این خودش کمک بزرگی بود به خانوما، همین گرفتن وام 4%. تعدادی که تا اینجا من دقیق نمیدونم، ولی به 100 نفر و حتی بالای 100 نفر رسیده که از من آموزش دیدن و کارت صنعتگری هم گرفتن، چون من باید معرفیشون کنم. اون بچه‌ها که همشون در چیز شرکت میکنن، در مسابقات، الان 3 سال شده که زیر نظر من میان کاراشون رو انجام میدن و هر 3 سال هم رتبه آوردن. ما از افاقنه هم کمک میگیریم، کارای رودوزی‌های سنتی قشنگی رو انجام میدن، ولی ما اونا رو، اون فرمی که اونا به کار میبرن در دوختاشون، یه مقدار تغییرات توش دادم که به شکل‌های مختلف الان رودوزی‌ها رو انجام میدن. بعدش اینایی که میبینیم کار یک تعدادی کار خودم هست، ولی یک تعداد خیلی زیادی هم کار بچه هاست. یک نمونه از کارهایی که من جدیداً 1 سال شده دارم روش کار میکنم، پته کهن هست. منتها اینجا هنوز آموزش داده نشده به بچه ها، چون من تمام مواد اولیه رو بازم از کرمان تهیه میکنم. این پته کهن هست، اینو میبینید، این با پته دوزی های دیگه فرق میکنه. این شماره دوزی هست، این کار خودم هست. این یکی هم که انواع و اقسام دوختا توش به کار رفته، سرمه دوزی، گلابتون دوزی، بعدش ابریشم دوزی. یعنی من توی سرمه دوزی از همه دوخت ها استفاده کردم. جدیداً این مد شده که از تمام، ولی من اینو در حدود 10 سال پیش از این دوختم. این ابریشم دوزی هست، کار خودم هست. از نزدیک عکس بگیرین چقدر توش ظرافت هست. بالا هم شماره دوزی هست روی چرم، اون مشکی چرمه. اینم که تابلوی ضامن آهو هست که در چیز شرکت کردم، نمایشگاه اصفهان به مناسبت تولد امام رضا. چند تا تابلوی دیگه هم بود که اهدا کردم به آستان قدس و این یکی رو نگه داشتم و رتبه آوردم، رتبه کشوری آوردم. در اینجا من هم از سرمه استفاده کردم، خب هم از گلابتون استفاده کردم، هم از رنگامیزی. یعنی برگا رو اگر نگاه کنیم و اون قسمت های گلا رو باز رنگ زدم رو پارچه. این یکی هم از سرمه های رنگی استفاده کردم و پیله دوزی، ابریشم دوزی و سرمه های رنگه. این یه تابلوی هست که تابلو خاص خودم هست،
تعدادی از اینا رو بردن نمایشگاه فرانسه. بعدش خود منو نبردن، تابلوهای منو بردن، بقیه رو بردن با خودشون. بهشون گفتم تابلوهای منو بردین ولی خود منو نبردین. 6 تا تابلو بود که به زور باز ازشون گرفتن. کارهای پایین اینا همه، اون که پته هست، اون یکی بازم شماره دوزی هست که اینا رو همه بچه‌ها انجام دادن. اینم خانم‌ها به حساب هم من به همشون میگم بچه‌ها انجام دادن. اون یکی مروارید دوزی هست رو چوب. خام دوزی جدیداً خیلی مد شده رو لباسا. اون خانمایی که مال تاجیکستان شوروی و اونجا هستن، نزدیک اون تاجیکستان اونجا بیشتر از رو لباساشون از همین استفاده میکنن، همین دوختای رنگ با رنگ که ما اینجا اومدیم رو پارچه‌های محلی انجام دادیم. اونم پارچه محلیه، اینم پارچه محلیه که این دوختا رو انجام دادیم. این یکی کار بچه هاست ولی اون یکی کار خود. یکی میدوزم که بچه ها متوجه بشن، بعد میدم بهشون، میگم از روش بدوزین. اینم همونطوری این مله هست، منتها از این قدیفه های مله قدیم. ببینید اینم همون. با خودتون ممکنه فکر کنین که چرا گلای قرمز و اینا، اصلا در اون قسمت ها این بخارادوزی رو بیشتر با رنگ های تند انجام میدن. این هم یه نوع پته دوزی هست تو بوفه. ما پته دوزی رو از اون حالت کرمانی بودن خارج کردیم، یعنی رنگای روشن بیشتر استفاده میکنیم. این رو پارچه های محلی بیرجند هست. همین نقشه کشیدنش و طرح انداختنش خودش 1 هفته طول میکشه. بعد اونا نمیتونن، بچه‌ها نمیتونن نقشه رو قشنگ در بیارن. بعد حتی بهشون میدم که کار بکنین که اینجا میز نوری داریم، از میز نور استفاده میکنیم. با همه اینا من خودم باید بالا سرشون باشم که درست در بیارن. این سبد رو میبینین؟ این یه سبد کهنه بوده. من این چوباشو با چسب درست کردم و با این نوارا روش چسبوندم. این سبد نون هست. ما از اینا زیر بشقابی، زیر لیوانی برای رو میز بهشون یاد دادم که درست کردم، ولی متاسفانه چون اینجا خانم‌ها دوستان میان میبینن چیز جالبیه ور میدارن، این سبد رو تنها برای من گذاشتن. اینا هم قلاب بافیه که بازم بچه‌هامون تو برنامه قلاب بافی هستن. اینا بلوچ دوزیه. این بلوچ دوزیه که اونو زدم که روی کیف بذارن، کیفای چرم. باز این بلوچ دوزی این یکی کار خودم هست. پته دوزی ما زیاد داریم ولی خب اینم یه نوع پته دوزیه. با رنگ‌های مختلف. این کارگاهی هست که من پارچه رو توش کشیدم و میخوام ببینین یه پارچه معمولیه، یک دونه از اون شال گردن‌های قدیم. من اینجا به خاطری که طرح‌های بوتجقه توش به کار رفته، این تو کارگاه کشیدم. اینو میخوام سرمه دوزی کنم. سرمه دوزی و جواهر دوزی. این کوچکش وقتی که کوچک باشه تو این کارگاه ها، وقتی که بزرگ باشه توی این کارگاه ها میکشیم به خاطری که خودش رو جمع نکنه. اینم بخارا دوزیه که رو پارچه درشت باف زدن. اینم یک نوع پتی بزرگشه.
الان یه قیمت هم به من میگین مثلا آره این مثلا 2 تومن 2 میلیون تومان 2 میلیون بله هنوز در شرایط دیگه بیشتر هم میدن. آره بعد این چقدر زمان برده؟ تقریبا فکر میکنم حدود 70-80 سانتی 60-70 این سانتی 70 در 70 70 در بله 70 ما 70 در 70 داریم بعد 1 متر در 1 متر داریم چه همطوری به شکل گرده یا مربع. این در حدود تقریبا 2 ماه روش کار کردن و جدیداً این پارچه ها رو که برامون میفرستن خیلی گران شده، برای که پارچه هایی که ما قبلا گرفتیم همش پشم بود، پشمای اصل. الان یه مقدار پشمای مصنوعی مخلوط شده باش و اون حالت پشمای قبلی رو نداره و قیمت این پارچه هم خیلی رفته بالا. هم نرخ پشمشو گرون دارن میدن و هم خود پارچه رو. مثلا این بوته قاب گرفته، اینا رو مثلا به عنوان کادو بیشتر خانما میبرن، اینا دونه 200 تومن 150 تومن خودشه، 50 تومن هم که قابش میگیرن میشه 200 تومن. خب این 2 ماه که گفتید زمان برده، این 2 ماه منظور از صبح تا شب باید مثلا نه همونطوری و الا ظرف 15 روز هم دوخته میشه. اگه بخواد آره اگه کسی بخواد بشینه بدوزه یک سره. این دلبخواهیه. این پارچه ستاری رو در استان سیستان و بلوچستان روش بلوچه دوزی میکنن. ببینید اینا دخترای افغان دوختن. افغان ها معمولا از یه رنگ های خاص استفاده میکنن و طرحهای خاص، ولی من بهشون گفتم که شما بیان این شکلی بدوزید. اینا جفت کوسن 250 تومن هست جفت، یعنی این که لنگه اینه میشه 250 تومن. این کیفای مردونه که زنونه هست، این مردونه هست، این زنونه هست، اینا که توش آره رو اینا کار کردم. این باز کار خودم هست. من با خودم فکر میکنم که کمک به جوانان خیلی کار خوبیه و من تقریبا یه مقدار خیلی زیادی از عمرم رو وقت همین جوانان کردم و خوشحال میشن وقتی که یکی از اینا وارد بازار کار میشه. من علاوه بر این برنامه هایی که خدمتون گفتم، یک خیریه با تعداد زیادی از خانم‌های بازنشسته ترتیب دادیم. به مدت الان 6 یا 7 سال شده که ما به مدارس میریم، مدارس مختلف، چه در سطح شهر چه خارج از شهر. در این 6 سال ما تونستیم مقدار خیلی زیادی لباس، مواد بسته‌های غذایی و بعد نوشت افزار، اول مهر نوشت افزار، زمستون لباس گرم، نهبندان، درمیان، درویش‌آباد بیرجند، عشایر و همینطور مدارسی در حاجی آباد، در خود بیرجند، چهکند، مدارس طرف کوی کارگران، خیلی مدارس که با مدیراشون در ارتباط بودم و ما مواد غذایی رو همش در همین خود اینجا تهیه می‌کردیم. همین کارگاهی منو که می‌بینین کوچکم هست. بعد از اینجا در تماسی که با مدیرا داشتم و بینشون توضیح و چون همه خانوما یعنی واقعاً انسان‌های درستی هستند، اینا همکاری هم میکنن، هم از لحاظ مادی هم از لحاظ کاری همکاری میکنن و کمک هم میدن اینجا و خیلی خوشحالم که باز هم این کار رو بعد از من بچه ها بتونن ادامه. خواسته ای که دارم اینه که ما همین تهیه مواد اولیه برامون یه مقدار مشکل شده، تا جایی که بتونیم میتونیم تأمینشون کنیم، ولی کلاً مواد اولیه هم قیمت ها رفته بالا، هم مشکل تهیه‌شو داریم. کار خاصی دیگه نداره. صحبت خاصی. زنده باشین، دستتون درد نکنه. خیلی ممنون که امروز وقتتون رو در اختیار من قرار دادید. خواهش میکنم. خیلی ممنون. متشکرم.